دوستان سلام، به باغ هنر خوش اومدین. توی این ویدیو قراره که نحوه اتصال موتیف‌ها با سوزن رو با هم دیگه تمرین بکنیم. بدون مقدمه بریم سراغ تمرین. ببینید، برای شروع لازم هستش که نخ من به یکی از این موتیف‌ها متصل باشه و اگر دقت کنید می‌بینید که نخ از وسط این گندمی خارج شده. دوستان ببینید، از وسط این گندمی که گوشه کارم هستش میام گوشه این یکی موتیف رو هم در نظر میگیرم. ببینید از وسط این گندمی سوزنم رو خارج میکنم. برای ادامه اتصال ببینید میام اینجا گندمی دوم رو در نظر میگیرم، فقط یک لبه از گندمی، دقت کنید. و این روی موتیف بعدی هم گندمی دوم رو میام روی این موتیف گندمی سوم رو روی موتیف بعدی هم به همین ترتیب، گندمی چهارم رو و روی موتیف بعدی هم به همین ترتیب. کار خیلی خیلی ساده ای هستش. نکته ای که داره این هستش که دوستان ما 4-5 تا پایه که زدیم، در از 4-5 تا اتصال انجام دادیم، یک مقدار این نخ رو باید بکشم که کارم مرتب بیسته و باز هم میام عین این کاری رو که تا الان میکردم تکرار میکنم، هر چقدر که حالا موتیف من بزرگ باشه. یه چند تا پایه بزنم، نحوه ایستادنش رو نشونتون بدم. ببینید یک همچین بافتی رو به من میده. اگه بخوام کامل شدهش رو نشون بدم، ببینید یک همچین اتصالی رو وسط کار داریم. اما اگر قرار باشه به شیوه دیگه این بافت رو انجام بدم، که میام اینجا باز هم ببینید از وسط این گندمی خارج شده نخ من، میام از وسط این گندمی که گوشه کار هستش خارجش میکنم. یک تغییر کوچولی باید اون موقع توی نحوه اتصال بدم. ببینید میام سوزنم رو از گندمی دوم این بخش میبرم داخل، از گندمی سوم خارج میکنم و عین این کار رو روی موتیف بعدی انجام میدم. حالا باز هم میام روی موتیف اول. ببینید از این گندمی یک بار دوخت خورده ها دوستان، میبرم داخل و از گندمی بعدی خارج میکنم و مجددا میام اینجا از این گندمی میبرم داخل، از گندمی بعدی خارج میکنم. من یک مقدار این کار رو ادامه بدم، بیام نشونتون بدم. دوستان من یک بخشی از این موتیف رو به هم دیگه متصل کردم. ببینید این نحوه قرارگیری و ایستایی موتیف‌های ما کنار هم دیگه میشه توی روش دومی که توضیح دادم. اما توی روش اولی که با هم تمرین کردیم، این نحوه ایستایی موتیف‌ها کنار هم دیگه است. و یه روش سومی هم وجود داره که یک فرق خیلی کوچولو با روش دوم داره و ببینید اونم این هستش که دوستان ما توی روش دوم وقتی میخواستیم اتصال رو انجام بدیم، میومدم سوزنم رو میبردم داخل این گندمی که قبلا نخ ازش خارج شده، یعنی یک بار دوخته شده. اما توی این روش و میام سوزن رو میبرم داخل نخی که گندمی که اصلا دوخت بهش نخورده و انجام میدم. ببینید باز میام اینجا داخل گندمی میبرم که اصلا دوخت بهش نخورده. اگر بافتم رو به همین شکل به هم دیگه متصل بکنم، نحوه ایستاییش فرقی با توضیحی که برای مدل دوم دادم نداره، ولی یک مقداری فاصله بین بافت من ایجاد میشه. و خب دیگه دوستان شما میتونید از هر کدوم که خواستید استفاده بکنید. فقط این نکته رو هم بگم که یک وقتی ما میخوایم یک لباس درست کنیم که خب به تنمون آزاد باشه، راحت باشه، دوست داریم موتیفا خیلی سفت کنار هم نایستن، میتونیم از این روش استفاده بکنیم. اما اگر که دوست دارم موتیفای من سفت و منسجم باشن، بهتره از یکی از این دو تا روشی که قبلا توضیح دادم استفاده کنید. دوستان مرسی که همراهی کردید باغ هنر رو. فقط یادآوری میکنم که شما میتونید انواع اتصال موتیف با قلاب رو هم توی همین کانال ببینید. و تا یادم نرفته این نکته رو هم اضافه کنم که دوستان عزیزی که دارن با من ماندالای همیشه بهار رو میبافن، من برای اتصال موتیف ها از روش دوم استفاده کردم.